یک روز که آبراهام داشت کت آبیش رو میپوشید، دکمه کتش افتاد روی زمین. ای وای! حالا دیگه کت درست نمیایستاد. آبراهام ناراحت شد. اون این دکمه زیبا رو دوست داشت. دکمه از چوب درست شده بود و دورش با برگ‌های ریز تزیین شده بود. تازه آبراهام دوست داشت که کتش درست بایسته. حالا آبراهام باید چی کار میکرد؟ اون سعی کرد که دکمه را فشار بده و سر جاش برگردونه، اما موفق نشد. مامانش بهش گفت باید اینو بدوزم. اما امروز وقت ندارم. ما آبراهام دلش نمیخواست که دکمه رو بدوزه. اون حس میکرد که یه چیزی تغییر کرده. حس میکرد که کتش یه جور خاصی عوض شده. نکنه یه اتفاق جادویی افتاده. آبراهام رفت و توی حیاط قدم زد. ایستاد و به صدای پرنده ها گوش داد. ناگهان یه پرنده روی خاک فرود اومد و یه کرم رو از روی زمین شکار کرد و رفت. حالا یه سوراخ توی خاک جلوی پای آبراهام درست شده بود. آبراهام به سوراخ نگاه کرد. بعد به دکمه توی دستش نگاه کرد. بعد ناگهان فهمید که چرا دکمه کت آبیش افتاده بود. این چرخه طبیعی زندگی بود. آبراهام باید دکمه لباسش رو توی زمین میکاشت. اون روی زانوهاش نشست و یه سوراخ بزرگتر توی خاک کنه. بعد دکمه رو توی سوراخ گذاشت و روش رو با خاک نرم پوشوند. توی اعماق خاک دکمه چوبی برای خودش یه خونه جدید پیدا کرد. خورشید توی آسمون رفت بالا. دکمه نتونست از زیر خاک خورشید رو ببینه، اما تونست گرماش رو حس کنه. هر روز آبراهام با یک لیوان آب به حیاط میرفت و به دکمه آب میداد. توی اعماق خاک دکمه کوچولو خنکی آب رو احساس کرد و تشنگیش برطرف شد. آبراهام هر روز با دقت به نقطه‌هایی که دکمه رو کاشته بود نگاه میکرد. اول چیزی در نیومده بود، اما آبراهام به جادو باور داشت. اون باور داشت که اگر به دکمه کوچولو اعتماد داشته باشه، اون بالاخره رشد میکنه. یک روز صبح خیلی زود آبراهام یک جوانه خیلی کوچیک و ضعیف رو دید که از خاک بیرون زده بود. اون جوانه داشت میافتاد، اما آبراهام اونو با یک چوب کبریت صاف نگه داشت. جوانه رشد کرد و برگ داد. آبراهام فکر کرد که این درخت حتما باید دکمه‌های جدید بده. اما درسته که ما به جادو باور داریم، اما هیچ وقت نمیدونیم جادو چجوری کار میکنه. برای همینه که اسمش جادوه. برای همین یک روز یک قنچه روی درخت سبز شد و میدونید از اون قنچه چی در اومد؟ یک کت جدید. آبراهام کت جدیدش رو پوشید. اون از یه دکمه جادویی برای خودش یک کت جدید رشد داده بود و حالا اون برای همه دوستاش هم کت‌های جدید داشت.